سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم گروه‌های مواد غذایی رو بررسی کنیم که بعد از 50 سالگی نباید مصرف بشه. لطفاً تا پایان ویدیو با ما باشید. سن 50 سالگی برای بسیاری از مردم آغاز زندگی دوباره است و در بسیاری از فرهنگ‌ها به نام سن طلایی شناخته میشه. به همین دلیل نوع تغییر رژیم غذایی برای سالم ماندن اندام‌های بدن از التهاب و بیماری میتونه چالش برانگیز باشه. به همین دلیل بررسی و درک تحقیقات علمی و پزشکی در مورد تغذیه سالم میتونه بسیار مفید باشه. در این ویدیو 6 که تندرستی بدن رو به چالش میکشن رو بررسی میکنیم. مورد اول، مصرف مضر انواع نوشابه هاست. اگه بالای 50 سال هستید، نوشیدنی های گازدار میتونه مواد مضری برای شما محسوب بشه، چون این نوشابه ها حاوی گاز و مقادیر زیادی قندن و میتونن به ایجاد دیابت و سایر عوارض سلامتی منجر بشن. علاوه بر این، نوشابه حاوی اسید فسفوریکه که میتونه کلسیم رو در استخوان‌های شما فرسایش بده. مصرف منظم نوشابه خطر ابتلا به بیماری قلبی و سکته رو هم افزایش میده. انجمن دیابت امریکا توصیه میکنه مصرف شکر رو به کمتر از 10% از کل کالری دریافتی روزانه محدود کنید. برای مردان تقریباً 50 گرمه و برای زنان حدود 40 گرمه، یعنی معادل 8 قاشق چایخوری در روز. برای درک بهتر، اگه کالری مصرف روزانه شما 2000 کالری است، نباید بیشتر از 200 کالری آن شکر باشد. دستیابی به این حد بسیار چالش برانگیزه، زیرا اکثر مردم به راحتی بیشتر از این شکر رو مصرف میکنند. یک قوطی نوشابه حاوی 39 گرم شکر فراوری شده میباشد. با این توصیف، نوشابه ها نه تنها به دلیل داشتن قند زیاد به افزایش وزن منجر میشه، بلکه حاوی مواد مصنوعی است که میتونه پوست رو هم پیرتر و چروکیده نشان بدهد. علاوه بر این، نوشابه نمیتونه آبرسانی مناسب بدن رو تامین کنه و در واقع میتونه باعث کم‌آبی بدن بشه. اگه به دنبال جایگزین سالمتر برای نوشابه هستید، آب آشامیدنی حاوی لیمو یا لیمو ترش را در نظر بگیرید. مورد دوم، فست فودها هستند که برای سلامت افراد در تمام سنین مضر می باشه. اما به ویژه برای افراد بالای 50 سال بسیار نگران کننده است. همونطور که بدن ما با افزایش سن دستخوش تغییراتی میشه، نیازهای تغذیه‌ای ما هم نیز ترنه. در اینجا چندین دلیل قانع کننده وجود داره که چرا کاهش مصرف فست فودها برای افراد بالای 50 سال که برای حفظ سلامتی خود تلاش میکنن بسیار مهمه. غذاهای فست فود با محتوای کالری بسیار بالا به راحتی میتونن به طور متوسط از 1000 کالری فراتر برن و دریافت کالری بیش از حد به معنای افزایش وزن و مسائل مربوط به سلامتی میشود. فست فود حاوی چربی‌های اشباع و کلسترولی که به دلیل داشتن سطوح بالای چربی‌های آن به کلسترول بد نامیده میشن. این چربی‌های اشباع قدرت انسداد عروق رو دارن که منجر به ایجاد بیماری قلبی میشه. فست فودها حاوی بیش از حد مواد سدیم هستن که موجب فشار خون بالا میشه. این یک خطر قابل توجه برای افراد مسنه، چون بدن اونها مستعد ابتلا به فشار خون بالاست. کمبود مواد مغذی در فست فودها به طور کلی بزرگترین عامل مشکل ساز حیاتی مانند فیبر، ویتامین ها، مواد معدنی و آنتی اکسیدان هایی که به وفور در میوه ها و سبزیجات تازه یافت میشن در فست فودها وجود ندارند. اگه بیش از 50 سال دارید و قصد دارید سلامتی خودتون حفظ کنید، باید از گوشت‌های فرآوری شده به شدت اجتناب کنید. سوسیس، هات داگ و گوشت‌های اغذیه فروشی در این دسته قرار میگیرند. همینطور چربی‌های اشباع شده و سدیم بالا. علاوه بر این گوشت‌های فرآوری شده حاوی نیترات‌هایی هستند که به عنوان نگهدارنده به گوشت اضافه میشن و با افزایش خطر ابتلا به سرطان مرتبط هستند. جایگزینی گوشت‌های فرآوری شده رو با گوشت تازه بدون چربی مانند سینه مرغ یا ماهی در نظر بگیرید. سبزیجات تازه، میوه‌ها، لوبیاها و غلات کامل جایگزین‌های غنی از مواد مغذی سالمتری برای بدن هستند. در حالی که گوشت‌های فرآوری شده ممکنه برای وعده‌های غذایی سریع پخته و آماده شوند، ولی اغلب حاوی مقادیر زیادی قند هستند که تمامی این عوامل مضر احتمال ابتلا به بیماری قلبی و دیابت رو افزایش میدن. حال بیایید توجه خود رو به نان و ماکارونی سفید مورد سوم معطوف کنیم.
این اقلام غذایی مانند نان سفید، پاستا، برنج به عنوان پایه‌ای برای غذاهایی مانند ساندویچ، نان توست، کروتون، نان توست فرانسوی و نان سیر و بسیاری موارد دیگر مصرف میشن. با این حال ارزش این رو داره که فکر کنید آیا این غذاها ممکنه با افزایش سن بر سلامت شما تأثیر بگذارن یا نه؟ نان سفید و پاستا از نظر شاخص گلیسیمی تولید شکر در بدن رتبه بالایی داره، به این معنی که باعث افزایش سریع سطح قند خون و به دنبال اون کاهش سریع قند خون میشه. در نتیجه مصرف این غذاها میتونه به زودی احساس گرسنگی در شما رو ایجاد کنه. علاوه بر این نان سفید در طول زمان با افزایش سطح کلسترول مرتبطه. انتخاب غلات کامل مانند برنج قهوه‌ای، کینوا در مقایسه با محصولاتی مانند آرد سفید یا غلات تصفیه شده انتخاب بهتری هستند. غلات کامل دارای شاخص گلیسیمی پایینتری هستند، به این معنی که نوسانات قابل توجهی در سطح قند خون ایجاد نمی کنند. علاوه بر این تأثیر کمتری بر عوامل خطر مرتبط با بیماری‌های قلبی مانند سطح کلسترول بالا دارند. غلات کامل انرژی پایداری رو برای بدن به همراه می آورند و به شما احساس سیری بلند مدت می دهند و به سلامت قلب کمک می کنه. بنابراین هنگام انتخاب جایگزین‌های مغذی رو مصرف کنید که تأثیر گلیسیمی کمتری دارند و احتمال کاهش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو پایین میارن. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک ویدیو در معرض افراد بیشتری گذاشته بشه، همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به مورد چهارم، لبنیات که با شکر فراوانی ترکیب شده‌اند. مسلماً لبنیات به دلیل محتوای بالای کلسیم و پروتئین حود شناخته شده است و برای حفظ استخوان‌های سالم ضروریه. با این حال مهمه بدانید که امروزه بسیاری از محصولات لبنی حاوی قند اضافی نیز هستند و یک نگرانی مهم برای سلامتی است، به ویژه برای افراد 50 سال و به بالا. برای جلوگیری از این مشکل بسیار مهمه که برچسب مواد موجود در محصولات لبنی خود رو به دقت مطالعه کنید. اگه به هر شکلی این محصولات حاوی شکر و یا شربت ذرت یا آب نیشکر تبخیر شده هستند، از مصرف این محصولات صرف نظر کنید و به دنبال جایگزین‌های بدون قند اضافه باشید. یک انتخاب عالی مصرف شیر بادام شیرین نشده است که طعمی سبک می داره و بدون قند اضافیه. سبزی‌های حاوی برگ سبز تیره غنی از کلسیم هستند، مانند اسفناج یا کلمپیچ که در رژیم غذایی خود میتونید استفاده کنید. این سبزیجات مواد مغذی لازم رو برای حفظ استخوان‌های قوی فراهم می‌کنند و در عین حال به شما امکان میدن که از محصولات لبنی حاوی قندهای اضافه خودداری کنید. میرسیم به مورد پنجم، مصرف گوشت قرمز تغذیه شده با علف. گوشت‌های قرمز تغذیه شده با غلات مصنوعی اثرات منفی بر سلامتی بدن میذارن. درک این نکته مهمه که همه گوشت‌های قرمز یکسان نیستند. در واقع تفاوت قابل توجهی بین گوشت قرمز تغذیه شده با غلات و گوشت قرمز با علف طبیعی وجود داره. گوشت قرمز به طور کلی با بیماری‌های قلبی و سرطان مرتبطه، اما گوشت قرمز تغذیه شده با علف طبیعی در مقایسه با انواع دیگر گوشت‌ها بسیار سالم‌ترند. مسئله در این واقعیت نهفته است که به گاوهایی که با غلات مصنوعی تغذیه می‌شوند اغلب آنتی بیوتیک‌ها و هورمون‌هایی داده میشه که میتونه احتمال وجود باکتری‌ها و مواد سرطانزا در گوشت‌ها رو افزایش بده. این مواد شیمیایی خطر ابتلا به سرطان رو افزایش میدن. از سوی دیگه گوشت گاو تغذیه شده با علف طبیعی حاوی سطوح پایینتری از چربی اشباع و کلستروله. این به این دلیله که گاوهای تغذیه شده با علف از یک رژیم غذایی طبیعی مثل علف تغذیه می شوند. در نتیجه دارای سطوح بالاتری از مواد مغذی مفید مانند ویتامین آ و سایر آنتی اکسیدان ها در مقایسه با گوشت گاو تغذیه شده با غلات مواد غذایی سرخ شده می باشند. این دسته از مواد غذایی برای سلامت کلی بدن مفید نمی باشه. علاوه بر این غذاهای سرخ شده به دلیل ماهیت متراکم کالری خود در مقایسه با غذاهای جایگزین مانند غذاهای پخته یا کبابی میتونن به افزایش وزن منجر بشه.
خوشبختانه راه‌های سالمتری دیگری هم وجود داره که میتونین غذاهای سرخ شده مورد علاقتون رو بدون آسیب به بدن تهیه کنید. روش‌های پخت جایگزین مانند پخت با استفاده از سرخ‌خون‌های هوایی که نیاز به روغن بیش از حد مورد استفاده در سرخ کردن سنتی رو نداره بسیار مفیدن. همینطور طریق دیگر استفاده از فر اجاق گاز و آب پز کردن گوشت می باشد. این روش ها به شما این امکان رو میده که بدون به خطر انداختن سلامتی خودتون یک غذا با طعم لذیذ رو برای خودتون آماده کنید. مورد هفتم، دانه ها و غلات تصفیه شده هستند. این دو مواد غذایی گروهی از غذاها هستند که اگه بالای 50 سال دارید و به دنبال سلامتی خودتون هستی باید اونها رو محدود کنید یا از اون اجتناب کنید. این دانه‌ها و بذرها تحت پردازش قرار میگیرند و شامل حذف سبوس غنی از فیبر که لایه بیرونی جوانه هستند و حاوی مواد مغذی متعدد زیادی هستند. آرد تصفیه شده به دست آمده سپس در محصولات مختلف مانند نان، ماکارونی، غلات صبحانه‌ای و محصولات پخته شده استفاده میشن. با توجه به این فرایند تصفیه، غلات تصفیه شده دارای پایین‌ترین ارزش غذایی هستند و در عین حال مقادیر قابل توجهی کربوهیدرات و قند رو به رژیم غذایی شما می‌افزایند. مورد هشتم، مصرف بیش از حد سدیم. سدیم یک ماده نیاز برای بدن در مقادیر کمی باشه. با این حال مصرف بیش از حد سدیم میتونه فشار خون رو افزایش بده و خطر قلبی و سکته رو بالا ببره. مؤسسه پزشکی توصیه میکنه که بزرگسالان مصرف سدیم خود را به بیش از 2300 میلی گرم در روز محدود کنند. متاسفانه مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌ها در امریکا CDC گزارش کرده اکثر آمریکایی‌ها روزانه بین 3400 تا 4700 میلی گرم نمک مصرف می‌کنند. سدیم اضافی اغلب از غذاهای فرآوری شده مانند سوپ‌ها، سبزیجات کنسرو شده، غذاهای فست فود با سس‌های پنیر و غذاهای آماده منجمد و چاشنی‌های مختلف تهیه می‌شوند. به همین منظور برای سالم نگه داشتن بدن باید از مصرف این نوع غذاها و محصولات منجمد غذایی خودداری کنید. در انتها امیدواریم این لیست از غذاهایی که بعد از 50 سالگی باید از آنها اجتناب کنید ایده هایی رو در مورد چگونگی انتخاب رژیم غذایی سالمتری به شما ارائه داده باشند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.